عصای محکمی از چوب ساختم و شروع به گشتن در جزیره کردم. روزها به همین منوال می‌گذشت تا اینکه روزی در کنار جزیره از دور سیاهی پیدا شد. خیال کردم که از وحشیان و جانوران دریاست. به سمتش حرکت کردم و دیدم اسب بزرگیه که در کنار ساحل اون رو بستن. وقتی بهش نزدیک شدم شیهی بلندی کشید. همون موقع مردی از زیر زمین بیرون اومد و به سمت من فریاد کشید که کی هستی و برای چی به اینجا اومدی؟ قصه غرق شدن کشتی رو براش گفتم. وقتی قصه منو شنید من رو به سمت سردابی که داخل زمین حفر بود برد. از اونجا به خونه بزرگی که در زیر زمین ساخته شده بود رفتیم. از من پذیرایی کرد و از شنیدن حکایت سفرم شگفت زده شد. بعد از اون ازش خواستم که ماجرای این جزیره و حکایت اون اسبی که کنار ساحل بسته شده رو برای من روایت کنه. خب باید از کجا شروع کنم؟ بهتره بگم که ما مردمی هستیم در اطراف این جزیره. ما مسئول اسبای ملک مهرجانیم. اسبای اون زیر دست ماست. هر ماه بهترین اسبا رو به کنار ساحل میاریم و میبندیم و در سردابای زیر زمین پنهان میشیم. اون وقت اسبای دریا بیرون میان و با مادینه های ساحل جفتگیری میکنن و سعی میکنن اونا رو با خودشون به دریا ببرن. اما چون بسته شدن نمیتونن. پس شروع میکنن اونا رو به دندون گزیدن. وقتی شیهه مادینه ها بلند میشه ما بیرون میاییم و اونا رو میترسونیم تا به دریا برگردن. مادینه ها که آبستن اسبای دریایی میشن، کره هایی که به دنیا میارن قیمت گزافی داره و مثل و مانند ندارن. ما همون کره ها رو میبریم شهر رو میفروشیم. همین روزا تو رو میبرم پیش ملک مهرجان تا شهر ما رو ببینی. روز بعد به همراه افراد سرداب به سمت شهر و ملک مهرجان رفتیم. وقتی قصه من رو به ملک گفتن خواست من رو حضوری ببینه. پیش حاکم که رفتم اون چه بر من گذشته بود رو کامل گفتم و از قصه‌ای که شنید شگفت زده شد. بخت با من یار بود که از من و حکایت زندگیم خوشش اومد و نویسندگی بندر و کشتی‌های تجاری رو به من سپرد. مدتی گذشت و هر کشتی که به ساحل می اومد من از بغداد و ساکنینش سراغ می گرفتم تا بلکه با اون کشتی به شهر برگردم، ولی کسی به اونجا نرفته بود. تا اینکه روزی برای کار پیش ملک مهرجان رفتم که جماعتی از هندوها رو دیدم که پیش ملک بودن. مشغول صحبت با این جماعت شدم و از دیارشون جویا شدم. اونها به من گفتن که مردم مختلفی دارن. پاره از اونها کریشنا و اشراف اجناسن و پاره دیگه‌ای هم برهمنن. طایفه‌ای که هیچ وقت شراب نمی نوشن. اونها به من گفتن که هندی‌ها 72 فرقه‌ان. روزها اما به همین منوال میگذشت و من از بازرگان‌هایی که به این جزیره می اومدن قصه ها می شنیدم تا اینکه یک روز یکی از کشتی‌ها که پهلو گرفت من مشغول نوشتن کالاهای کشتی شدم و وقتی که از ناخدا پرسیدم که چیزی در کشتی مونده یا نه گفت بله خواجه، مقداری کالای بازرگانی، اما صاحبش در یکی از جزایر دریا غرق شد و حالا کالای اون پیش ما امانته. قصدمون اینه که اونو بفروشیم و مبلغش رو به بغداد برای خانواده‌اش بفرستیم. من هیجان زده شدم و نام صاحب بار رو پرسیدم و ناخدا در جواب گفت اسمش سندباد بحری بود بگمونم. عجب بازرگانی، اما حیف که توی دریا غرق شد. وقتی خوب به چهره ناخدا نگاه کردم اون رو به یاد آوردم و فریاد شادی کشیدم. گفتم که صاحب اون کالاها من سندباد بحریم. ناخدا ما همه با هم بودیم. تو فریاد زدی که به کشتی برگردید. من روی تن اون ماهی غول پیکر اسیر شدم و خدا من رو از غرق شدن نجات داد. بعد هم که کارم به این شهر کشید. هی بابا، شرف و مردونگی تو این زمونه پیدا نمیشه. شرم کن مرد. وقتی شنیدی گفتم بار بی صاحب دارم دندون تیز کردی. اون وقت فرصتی پیدا کردم و تمام اون چه در راه از بغداد با ناخدا و ساکنین کشتی گذشته بود رو باز گفتم. تازه اون موقع بود که حرف منو پذیرفتن و من رو شناختن. بعد از اون هدیه گرانبهایی از کالاهام برای ملک انتخاب کردم و با ناخدای کشتی به دیدارش رفتم و اون رو هم از این اتفاق باخبر کردم. ملک خوشحال شد و در مقابل هدیه من هدایای بسیاری به من بخشید. بعد از اون
هر چی داشتم رو فروختم و باهاش اجناس تجارتی خوبی از اون شهر خریدم و به همراه ساکنان کشتی سوار شدیم تا به شهر خودم برگردم. بعد از چند شبانه روز به بصره رسیدم و بعد از اون به بغداد. اجناسی رو که آورده بودم فروختم و مال بسیاری جمع کردم. بعد از اون خونه درخوری خریدم و کنیز و غلام گرفتم و به عیش و نوش پرداختم. این حکایت سفر اول من بود. فردا حکایت دوم رو برات میگم. پس سندباد بحری سندباد حمال رو ضیافت کرد و 100 مثقال زر سرخ هم به اون داد و گفت: امروز من رو با اشعاری که خوندی خوشبخت کردی. برو تا فردا که دوباره دیدار کنیم. سندباد حمال از این اتفاق متعجب بود و سرخوش به خونه برگشت. اما فردا صبح دوباره به سمت عمارت سندباد بحری اومد. روز بعد سندباد حمال به عمارت سندباد بحری رفت و مشغول شنیدن حکایت سفر دوم شد. سندباد بحری وقتی همه مجلس جمع شدن شروع به روایت کرد. من در غایت خوشبختی بودم تا اینکه دوباره هوای بازرگانی به سرم زد و تصمیم گرفتم به شهرهای دیگه سفر کنم. اسباب تجارت رو خریداری کردم و به سمت ساحل رفتم. با جمعی از بازرگانها سفر دریایی رو شروع کردیم. از دریایی به دریای دیگه، از جزیره‌ای به جزیره دیگه می رفتیم. به همین منوال روزها سپری می شد تا اینکه به جزیره بزرگی رسیدیم با درختان بسیار و میوه‌های آبدار و پرندگان خوشخوان. به نظر در اونجا دیاری نبود و کشتی ما پهلو گرفت. همه پیاده شدیم و مشغول تفرج. هر کس به سمتی به گشت و گذار رفت. این میون اما من به خواب رفتم و ساعتها بعد بیدار شدم و متاسفانه اثری از کشتی و ساکنینش نبود. هیچ کس یادش به من نبود و من رو جا گذاشته بودن. اونقدر غمگین بودم که آرزو می‌کردم کاش مرده بودم تا اینکه تنها به جزیره خالی از سکنه گرفتار بشم. خودم رو ملامت می‌کردم که چرا بعد از اینکه از سفر اول جون سالم به در بردم دوباره خودم رو به این چاه انداخته بودم. پس به بالای درختی رفتم تا بتونم بهتر اطراف رو ببینم، اما تا چشم کار میکرد درخت بود و آسمان. اما یک آن چیز سفید بزرگی نظرم رو جلب کرد. از درخت پایین اومدم و به سمتش حرکت کردم. وقتی به اونجا رسیدم با بنای گردی روبرو شدم. دور تا دورش رو گشتم اما دری برای ورود به اون پیدا نکردم. به دنبال چاره‌ای برای ورود به این سقف مدور بودم که آفتاب از چشمم ناپدید شد و هوا تاریک.
سر به آسمون بلند کردم و دیدم پرنده‌ای عظیم و جثه در بالای سرم بال میزنه. همون موقع یاد حکایتی افتادم. سالها پیش ناخدایی خاطره‌ای تعریف کرد از پرنده‌ای عظیم و جثه‌ای به نام مرغ رخ که کودکانش رو با گوشت فیل تغذیه میکنه. پس این شد که فهمیدم این جسم دایره‌ای شکل تخم اون پرنده است. در همین حین اون پرنده از آسمون فرود اومد و به روی تخم نشست و خوابید. همون موقع فکری به ذهنم رسید. دستارم رو از سر باز کردم و با اون تنابی ساختم. یه طرفش رو به دور بدنم و سمت دیگر رو به پای پرنده گره زدم. گفتم شاید این پرنده در پرواز بعدی من رو به شهر یا آبادی برسونه. تمام اون شب رو بیدار موندم و از ترس اینکه مبادا بخوابم و اون مرغ من رو بی هوا بلند کنه خواب به چشمم نیومد. صبح که سر زد پرنده بیدار شد و بانگ بلندی زد و به هوا بلند شد. من میان آسمان از روی دریاها عبور می کردم و میان ابرها پرواز تا اینکه به مکان بلندی رسید. وقتی فرود اومد خودم رو از دستار باز کردم و با دلهوره این که متوجه من نشه ازش فاصله گرفتم. در همین حین پرنده مار بزرگی رو به چنگال گرفت و دوباره به آسمان پرواز کرد. تا به اون روز ماری به این بزرگی ندیده بودم. اما وقتی از اونجا اطراف رو نگاه کردم چیزی جز بیابان با مارهای عظیم و جثه ندیدم. از مصیبتی خلاص نشده به مصیبت بزرگتری گرفتار شده بودم. عزمم رو جزم کردم و پا به بیابان گذاشتم. میون شنهای بیابان اشیایی مدام برق میزد. شب که میشد مارهای غول پیکری بیابان رو میگرفتن و سحر که سر میزد از ترس شکار توسط مرغ رخ همشون پراکنده میشدن. پس این بود که من در روز حرکت میکردم و شبها در سایه سرپناهی میخفتم. بالاخره در اون نزدیکی غاری پیدا کردم و به سمتش رفتم و از دریچه‌ای که در بیرون غار بود وارد شدم. درب ورودی غار سنگی بود که اون سنگ رو حرکت دادم و درب غار بسته شد. همین که برگشتم تا لختی استراحت کنم داخل غار مار بزرگی دیدم که به روی تخمش خوابیده بود. تنم به لرزه افتاد. تا صبح صبر کردم و خورشید که سر زد راهم رو پی گرفتم. هنوز خیلی دور نشده بودم که به لاشه گوسفندی برخوردم. شگفت زده از اینکه گوسفند میونه بیابان چه میکنه بودم که یاد حکایت دیگه‌ای از بازرگانها افتادم که در کوه الماس خطرهای زیادی هست و بازرگانها گوسفندی رو شرحه میکنن از کوه به بیابون میندازن. کشته گوسفند به سنگهای الماس میفته، سنگها بهش میچسبن. اون وقت پرنده های شکاری مثل رخ و کرکس به اون لاشه میشینن و اون رو به فراز کوه میبرن. بعد هم بازرگانها به نوک کوه میرن و سعی در پروندن پرنده میکنن و سنگهای الماسی که به لاشه چسبیده رو بر میدارن. چشمم رو به اطراف که گردوندم سر تا سر زمین رو پر از الماسهای گرانبها دیدم. پس تا تونستم از اون الماسها در لباس و جیب و آستینم جمع کردم. بعد هم با دستارم دوباره خودم رو به یکی از لاشه ها گره کردم و خوابیدم و لاشه رو به سینه گرفتم. مدتی نگذشت که کرکس بزرگی لاشه رو به چنگال گرفت و من رو هم از زمین بلند کرد و به فراز کوهی برد. زمانی که قصد کرد تا لاشه رو شروع به خوردن کنه یک باره صدای طبل و بانگ بلند شد و کرکس به هوا پرید. سریعاً خودم رو از لاشه جدا کردم و با جماعت بازرگانی که به سراغ لاشه اومده بودن تا الماسها رو جدا کنن برخورد کردم. اونها به لاشه نزدیک شدن اما الماسی پیدا نکردن. من رفتم جلو و خودم رو به اونها معرفی کردم و قصم رو براشون روایت کردم. بعد هم از الماس‌هایی که به همراه داشتم مقداریش رو با اونها شریک شدم. اونها از اینکه من در این سفر و اون بیابان زنده مونده بودم در شگفت بودن. پس من رو همراه خودشون به شهر بردن. در نهایت همراه بازرگانها به جزیره‌ای رسیدیم که پر بود از درختان کافور. بزرگی هر درخت
به قدری بود که 100 نفر میتونستن در سایش بشینن. برای به دست آوردن کافور هم کافی بود با سیخی بلند میانی درخت رو سوراخ کنی تا کافور از درخت سرازیر بشه. حیوان وحشی اون جزیره کرگدن‌های عظیم و جثه‌ای بودن که فیل رو به شاخ بلند می‌کردن و دور جزیره می‌گشتن. فیل‌ها بر شاخ کرگدن می‌مردن و از اونها روغن گرمی به چشم کرگدن‌ها می‌ریخت که اونها رو نابینا می‌کرد. مدتی بعد هم هر دو حیوان خوراک چنگال مرغ رخ می‌شدن. من همراه بازرگانها سفر کردم و در هر شهر و جزیره‌ای مشغول تجارت شدم تا اینکه بالاخره تونستم به بصره و در نهایت به بغداد برگردم. وقتی به خونه برگشتم همه از زنده بودن من در تعجب بودن. من اما با سنگ‌های الماسی که به همراه آورده بودم ثروتمندتر از پیش شده بودم. در کل بغداد حکایت سفر من گوش به گوش میچرخید و روزانه افراد بسیاری می اومدن تا تجربه سفر من رو بشنون. وقتی حکایت سفر دوم به پایان رسید، سندباد بحری 100 مثقال زر به سندباد حمال داد و اون رو به خانه فرستاد تا روز بعد حکایت سوم رو براش روایت کنه. این بود اولین قسمت از سری قصه های سندباد بحری و 2 سفر اول سندباد. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. ممنونم از همه شما که به این پادکست گوش میکنید و یادتون نره که بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه و ممنونم ازتون که چراغ این پادکست رو روشن نگه می‌دارید. اگر شما هم تمایل دارید به داستامینوفن کمک مالی بکنید و چراغ پادکست رو روشن نگه دارید، لینکی تحت عنوان حمایت مالی از شاهنامه به نثر در توضیحات اپیزود هست که از اون طریق میتونید این کار رو انجام بدید. تا اپیزود بعدی، قصه‌تون بی قصه.